سلام، خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدیدمون. امروز قراره با هم دیگه این جاودی آفتابگردون رو بسازیم که هم یه جاودی خوشگله، هم میتونین باهاش یه بشقاب بسازین یا به عنوان جاجوهری استفاده کنین. بزن بریم که ببینیم امروز برای شروع به چه متریالی نیاز داریم. راستی من بهنازم، اینجا کانال بهوارته و اگه به این نوع آموزش علاقه داری خوشحال میشم چنلمو سابسکرایب کنی و این ویدیو رو لایک کنی. برای ساختن این بشقاب آفتابگردون شما به یه بشقاب 15 سانت دیگه هم نیاز دارین که میتونین هم از بشقابایی که توی خونه دارین استفاده کنین، هم میتونین از بشقابای آماده استفاده کنین. این ابزارا رو نیاز دارین، یه تیکه پارچه نیاز دارین، میتونین از گل سفال یا خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. تفاوتشون رو تو ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم، میتونین توی دیسکریپشن لینک ویدیویی که براتون گذاشتم رو برین تماشا کنین تا بدونین که چه خمیری برای کار شما مناسبه. مثل همیشه توی اولین مرحله شما باید خمیر رو به صورت کامل ورز بدین. یه مقداری بهش آب میزنین تا بافتش یک دست بشه و بعد از ورز دادن بافت نرمتری بگیره که کاملا قابلیت انعطاف پذیری داشته باشه و بتونین بهش فرم بدین و کار کردن باهاش راحت بشه. بعد از ورز دادن اون رو تبدیلش میکنیم به توپ، به حالت توپی درش میارین. بعد با وردنه شروع میکنیم به پهن کردنش. تقریبا ارتفاع و حجم قطر اون خمیری که پهن میکنین باید 1 سانت باشه تا خیلی کارتون نازک و شکننده نشه. بعد یه دایره‌ای با بشقابتون برش میدین و جای در واقع گل آفتابگردونش رو با استفاده از پشت اون بشقاب میتونین مشخص کنین. اون دایره‌ای که از بشقاب من روی خمیر انداختم و چاپ کردم در واقع مرکز گل آفتابگردونم هست. الان این خمیر رو میذارم داخل یه بشقاب دیگه تا به حالت فرم گود خشک بشه یه مقداری. بعد شروع میکنم با این ابزارم جای گلبرگ‌ها رو مشخص میکنم. شروع میکنم با کاتر قسمت فضای منفی گل رو خالی میکنم. در واقع با این کار گلبرگ‌ها نمایان‌تر و واضح‌تر میشه. تو مرحله بعدی باید با استفاده از ابزار کاهنده مرکز گل‌ها رو یه مقداری خالی کنین تا بافت برجسته گلبرگ‌ها مشخص‌تر باشه و دور تا دورش برجسته‌تر بشه.
بعد با استفاده از این ابزار توپی که دارین میتونین جای در واقع تخمای آفتابگردون رو مشخص کنین که حالت فرو رفتگی ایجاد میکنه و یه تکسچر خوبی به گل و در واقع اون ظرفتون میده. حالا موقع تمیزکاریه، یه مقداری دستتون رو نمدار کنین، با استفاده از آب بافتش رو تمیز کنین و اون خراشایی که ایجاد شده رو نرمتر کنین و همینطور مرکز گلبرگ‌هاتون رو میتونین نرمتر کنین. بعد میتونین با یه سری خطوط و بافتایی که کارتون رو شبیه میکنه به آفتابگردون، یه سری خطوط و برجستگی ها و فرو رفتگی های تو کار ایجاد کنین که شباهتش به گل آفتابگردون بیشتر بشه. یعنی خطوط روی گلبرگ‌ها رو هم میتونین خالی کنین و مشخصش کنین. من تو مرحله بعدی تصمیم گرفتم که یه دونه حیوان روی آفتابگردونم بذارم. شما میتونین از هر کاراکتری که دوست دارین استفاده کنین. میتونین پروانه بذارین، میتونین پاندا بذارین، قورباغه بذارین. من تصمیم گرفتم روباه باشه. حالا هم میتونه روباه باشه، هم میتونه حالت سنجاب باشه. فرقی نمیکنه، رنگاشون فقط با هم فرق داره. شروع میکنین اول بدنش رو میسازین، یه فرم استوانه‌ای شروع میکنین با حرکت دستتون سعی میکنین بهش فرم بدین. گوشاشو خالی میکنین و همینطور قسمت در واقع بینی و دماغش رو با یه گل اضافه تری برجستگیش رو ایجاد میکنین. همینطور دومش رو هم با فرم دستتون درست میکنین و بهش متصل میکنین. فقط حواستون باشه برای همه اتصالایی که استفاده میکنین بهتره که خراش بدین، چسب گل بزنین و فید کنین. اینجوری ترک خیلی کمتری کارتون میخوره.
برای وصل کردن روباه همونطور که دیدین 2 سطر رو باید خراش بدین، یه مقداری چسب گل بزنین. چسب گل رقیق شده هست. بعد یه دونه فتیله باریک‌تر میسازم به این صورت که میبینین. لبه 2 تا کار رو با استفاده از این فتیله جدید فید میکنم تا این روباه خیلی کاملا بهتر بچسبه به کار، محکمتر بشه و ترک کمی بخوره. بعد دیگه کارمون آماده است برای اینکه بره برای مرحله خشک شدن و بعد از 1 روز آماده میشه برای نقاشی کردن. اگه به ساختن اینجور کارهایی که از طبیعت الهام گرفته شده علاقه دارین، توی یکی از ویدیوهای قبلی جاودی با استفاده از برگ‌های طبیعی هم ساخته بودیم که با المان کفش دوزک ترکیب شده بود. اگه علاقه دارین میتونین اون ویدیو رو هم ببینین، لینکشو بالای صفحه براتون میذارم. بعد از 1 روز میتونین برگردین، اول سنباده بزنین تا سطح کارتون نرم و صاف بشه و بعد با استفاده از رنگ اکریلیک نقاشیش کنین. رنگ اکریلیکتون میتونه وستا باشه یا هر برند دیگه‌ای که دارین. حالا از ایرانی‌ها وستا بهتره. ترکیب رنگا هم از زرد و قرمز و همینطور سبز من استفاده کردم. برای تیرگی‌ها و قهوه‌ای‌ها از ترکیب این 3 تا رنگ استفاده کردم. زرد و نارنجی هم که برای گلبرگ‌ها استفاده میشه و همینطور برای خود روباه. سعی کنین کارتون رنگ رقیق استفاده بکنین که تمیزتر باشه و رد قلم کمی رو کارتون بمونه. اینجا دیگه دست خودتونه، هر چقدر دوست دارین میتونین با هر نوع سبک و سیاقی که دوست دارین گل آفتابگردونتون رو ساخت و ساز کنین و پرداخت کنین. حواستون باشه پشت این بشقابو حتما یه رینگ بندازین، یعنی این شکلی که میبینین یه پایه براش بسازین. اگه نمیدونین چجوری، تو ویدیوهای قبلی که آموزش بالا براتون میذارم میتونین تو اون ویدیو ببینین که چجوری من رینگ برای بشقاب میسازم که اینجوری پایه که داشته باشه بشقابتون سنگینی نمیکنه و روباه یک دست میمونه روی کار. و این شد نتیجه. بعدش یه اسپری کیلر روش زدم و جای عودش هم در واقع بالای دومش من قرار دادم. میتونین استفاده کنین. امیدوارم براتون مفید باشه. امیدوارم از آموزش امروزمون لذت برده باشین و براتون مفید و کاربردی باشه. یادتون نره که حمایت شما انگیزه میشه برای ادامه دادن من، پس دریغ نکنین. دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.